درسته که در واقع امام حسن همسر متعددی داشتن و امیرالمومنین فرموده بودن که به حالا امام حسن همسر ندهید. این شبهه از جهت تاریخی 100% باطله. چرا؟ من چند تا گزینه خیلی ساده به شما عرض میکنم. اولا این روایت میگه حضرت در مسجد کوفه همچین چیزی گفتن. خب زمان خلافت امیرالمومنین ما از جهت تاریخی امام حسن علیه السلام یک بند در سفر بودن، یعنی یه سفر که به ایران داشتن برای اون غائله‌ای که یه دهقانهای ایران شورش کرده بودن، بعد فرماندهی جنگ جمل و صفین و نهروان و یعنی اصلا اگر بنا بود، حالا مثلا میگفتن بعد از اینکه امام حسن از خلافت کناره رفت و تو خونش نشست این کارو کرد، شاید اون موقع یه حرفی قبول میکردیم. اما وقتی اصلا امام حسن فرصت سرخاروندن نداره، این ادعا رو کردن. این یک. دوم، مورخین در تاریخ اسلام بر چند چیز خیلی تاکید دارند. یک، ذکر خاندان پادشاهان. دو، ذکر خاندان سادات. و حالان که همسران امام حسن که هم پادشاه بوده و هم رأس سادات بوده، کسانی که اسمشون در تاریخ نقل شده از همسران سیدالشهدا کمترن. فرزندان امام حسن از فرزندان سیدالشهدا کمترن. این شبهه رو کی مطرح کرده اولین بار؟ این شبهه رو اونی که ظاهراً اولین بار مطرح کردن عباسی ها زمانی که مواجه شدند با قیام های حسنی ها.